خوابید؟ 10 تا داستان براش گفتم. کتاب داستان خوابید. میپرسه که اجنه کجام بابا؟ چرا نشونم ندادی؟ چی میخونی؟ هیچی، منتظرت بودم. گفتم مجله رو ورق بزنم. انوشه برام آوردش. چراغا رو خاموش کنم؟ نه خوابم نمیاد. ساعت 1 دانیال. 1 باشه. میدونی من خیلی وقته که ناراحتم. دارم خودمو نفرین میکنم. چی شده؟ نمیپرسی که اونجا چی شد؟ من انقدر عصبانی رفتم و بعد عین موم نرم شده برگشتم. اونجا چی شد؟ عزیزم قبل از اینکه من لب باز کنم خودش یه چیزایی گفت. تو حرفاش غم بود، صداقت بود. وقتی شنیدم یه طوری شدم افش. اصلا یادم رفت برای چی اومده بودم. اصلا برنامه‌م این بود که اگه یه ذره از اینجور حرفا زد صورتشو له کنم. ولی فقط همینجوری نگاش کردم. بدون اینکه دعوایی بشه ازش باختم. باور کن از اونجا که اومدم بیرون حالم یه جوری بود. یه جوری که انگار یه سرباز شکست خوردم. همه تصوراتم غلط از آب در اومد مهوش. من اشتباه میکردم. اون نیتش بد نیست. نگاه بدی هم نداره. باشه دیگه بخواب. باید صبح بری سر کار. حالا وایسا گوش کن. اون دوتا دارن طلاق میگیرن. اون دوتا کیان؟ شهیار و خانومش. اوه. قبل از ازدواج شهیار تو دفترش کار میکرده. کارمندش بوده. بعد ازدواج هم هنوز اونو کارمندش میدونسته. زن احمقی بوده. حالا اصل ماجرا رو از کجا میدونی یا من از کجا بدونم؟ تو چشاش که نگاه کنی کاملا مشخصه که بیچاره تنهاست. خیلی دلش براش تنگ شده. بعد اون معلوم نیست داره تو آمریکا چی کار میکنه. من بهش گفتم شما ازدواج کن. یعنی ازدواج دوم؟ مگه ازدواج اولش ازدواجه؟ بعد اون چی گفت؟ هیچی. با شوخی حرف عوض کرد. گفت اگه کسی مثل مهوش بود بگو. اینطوری ازدواج میکنم. ولی من فهمیدم که راست میگفتم. چی راست میگی؟ همین که من کار خفنی ندارم، خونه بزرگی ندارم، ماشین ندارم، حساب بانکی مثل شهیار ندارم، ولی من مهوشو دارم. من تو رو دارم مهوش. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.